دا دعوت کول روان یو مسلمان او افغانان یو دې خاورې سپایان یو خپل اولس ته خادمان یو. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن بهدي اهتدى، اما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما رواه عنه ابو هريره رضي الله تعالى عنه: يا ابن ادم انفق ينفق عليك. متفق عليه. شنوندگان و بینندگان محترم رادیو تلویزیون دعوت، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوش هستم که باز به سلسله درس های تربیتی اسلام یک درس دیگر برتان پیش میکنم. امیدوار هستم که هم خودم و هم شما و هم سایر مسلمان ها از این آدابی که اسلام عزیز او را مقرر ساخته برای خوب ساختن زندگی فردی و اجتماعی خود استفاده خوبتر و بهتر کرده بتانی. درسی که امروز در سلسله آداب و در سلسله ارزش‌هایی که تربیه را زیباتر و خوبتر می‌سازد برتان پیش می‌کنم و درس جود و کرم است، یعنی ما باید افراد جامعه را و نخست از همه اولاد خود را، متعلقین خود را، مربوطین خود را طوری تربیه کنیم که در اونا در پالوی ازی که خودشان مطرح است و خودشان پیششان مطرح است دیگه افراد جامعه هم پیششان مطرح باشه، در پهلوی ازی که مصلحت خود را میبینن مصلحت هم نوعان خود را هم ببینن و زیبایی زندگی خود را و خوبایی زندگی خود را در مصالح مردم، در منافع مردم و در خیر رساندن به مردم بپالند و بجوین. ما به ارتباط جود و کرم یا سخاوت ممکن در گپای زیاد نزنم، لیکن مختصرا پیش از اینکه مو گپای مجمل و موجز را در این رابطه برتان میزنم این را باید بگویم که همی جود و کرم، سخاوت از یک صفت عمده دیگه نشأت میکنه که او ایثار است. ایثار دیگرا را به خود ترجیح دادن را میگه و ما که او را به خودگذری در فارسی ترجمه میکنیم. ایثار دیگرا را ترجیح دادن، امی که تو در موتر بالا میشی چوکی خالیست، اموجا یک هم نوه دیگه تو استاد است او را میگینه خودت بشین، ریستفید است، کلان است، ایر ایسار میگه.
این همیجا یک چیز میسر است برید، میخوایی که از او استفاده کنی، از خود کرده محتاجتر دیگر را میبینی، ایره ایسار میگه دیگر را ترجیح دادن. ای به معنای از این نیست که تو سر خود ظلم کنی و قطعاً بعد در همه امور دیگرها را از خود در قدم اول مورد اهتمام قرار بدی، اما همی فکر، همی احساس، همی مشاعر نیک که در کس باشه، که در پهلوی ازی که متوجه رفع ضرورات خود است، در پهلوی ازی که متوجه نفع رساندن به خود است، همی فکرم کتش باشه که این همیام هم نوعیم است، همیام ضرورت داره، اما مشکل داره، در مورد مشکلی ازیام چطور فکر کنه و این مواقف را ثبت کنه که در بعض جا دیگرها را سر خود ترجیح بده، از حق خود برای دیگرها بگذره، از مصلحت و منفعت خود برای دیگرها بگذره، این امیر ایثار میگه. این حالی یک کسی ماهوار 50,000 افغانی هایت داره، گزاری خودش به 30,000 افغانی میشه، ضرورات زندگیش، حاجیات زندگیش به 30,000 تک پوره میشه، اما اگر از این 20,000 دیگهش استفاده میکنه، اکثرا در کمالیات و در امو سینت های دیگه زندگی ممکن است پیش مصرف شود. اینمی که کمالیات خود را عقب میزنه، زیب و زینت ماورای ضرورات را عقب میزنه، امیر به دیگر آمیتم یک نویسار است که در عین زمان امی جود هم است، امی کرم هم است، امی سخاوت هم است، امی سخاوت هم است. ای صفت را اسلام بسیار تقدیر میکنه و به این صفت و به می خوب که در هر کس باشه اسلام ارج گذاشته برش، اسلام برش به ارزش قائل است. گاهی وقت ترام میشه که اگه آدم خودش گشنه میمونه، خو یک کس دیگره از گشنگی نجات میده، از حالت بسیار به زمین افتاده نجاتش میده، با وجودی که خودش ضرورت میداشته باشه. دیگه هم درجه های پیش رفته ایثار است که بزدریجه گپ از کرم و از جود و از سخاوت یک قدم فراتر گذاشته میشه. یک وقت به رسول کریم صلی الله علیه و سلم یک آدم آمد، برش گفت که مرا گشنگی بیخی بیوار ساخته، زیله ساخته، یعنی منظورشی بود که برای من یک چیزی پیدا کن، من نمیجه میمان است. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بخانه یکی از ازواج متحرات اول رای که چیزی باشه رایی کنین، گفت که غیر از او دیگه چیز نداره، بخانه دیگهش، بخانه دیگهش، خود تا آخره تمامی ازواج متحرات اول رایی کدن که چیز نداره. باز گفت که اصحاب ششته بود که میره کی کتی خود میمان میسازه میشه. یک آدم گفت که من میمان میسازم، ایرکتی خود برد خانه، از زن خود پرسان کرد که چی داری، گفت فقط هم وقت چیز است که به موشتکان نگاه کردی، گفت که چراغ گل کن، بچه های تاستا استا فکرشان را بدل کده برو، بدل کده برو از خوردن و نوشیدن تا که خواب بردش، چو چایشانه که خواب برد
همون چیز پیش روی میمان ماندن و اترو و نمود ساختن به میمان که مام قطید میخوریم. تاریکی بود و او برای یک نفر کفایت میکرد. میمان خورد و گمانش همی بود که هم میخورن، اینا ایش نخوردن. میمان سیر کرد، صبح شد، میمان پس پیش پیغمبر صلی الله علیه وسلم بود. رسول کریم صلی الله علیه وسلم برش گفت که از این کاری که تو همسرت کردی خدا را هم خوشش آمده. سبحان الله. یعنی شما ببینید که پیغمبر صلی الله علیه وسلم به اساس وحی خبر شده بود از خوشی خدا، که خداوند جلت عظمته از امی کاری که اینا کرده بود خوش شده بود، ایثار کرده بود، خودگذری کرده بود. خودشان ضرورت داشت به او، اطفالشان ضرورت داشت، لکن اینا امیره برای از ما آدم دادم. گفتم که این مرحله یک قدم گذشتن از فراتر رفتن از جود و کرم و سخا است و ای یک احساس است که اسلام در پیروان خودی را پیدا میکنه. اسلامی عزیز زندگی اجتماعی را از تعاملات ادای تعارفات متقابل بالا میبره، بالا میبرش، به جای میرسانش که از حق خود میگذره و برای دیگران او را قائل میشه و مثل جاده یک طرفه واری تعامل نیک و خوب یک طرفه را میچلانه بدون از این که ببینه که جانب مقابل کدش چی میکنه. و در رابطه با این که مردم با ضعیفان، با مستمندان، با بینوایان کمک میکنه، از دستشان میگیره، از جود و سخا و کرم کار میگیره، این در پهلوی ازی که علاقه انسان را به گره خوردن با مادیات ضعیف میسازه، طرف معنویات و روحانیات میبرش، از طرف دیگه رابطه عزیز با قلبهای مردم قائم میسازه، ایره در دلها و در قلبهای مردم جای میده. و اسلام عزیز خواسته که افراد جامعه در قلبهای که دیگه جا داشته باشه، افراد جامعه فقیرش با غنی اقدمن نباشه، فقیر در برابر غنی به نظر بد و به نظر حقد نبینه، بلکه همیشه به سوش که نگاه میکنه مثل که به طرف یک اهل خیر نگاه میکنه، به طرف یک کسی نگاه میکنه که او برش منفعت رساند. و جزا از جنس عمل می باشه، مکافات از جنس عمل است. اما حدیث را که مخاندم رسول کریم صلی الله علیه وسلم میگه که یا بنا آدم انفق ينفق علیک، ای اولاد آدم، ای فرزند آدم، تو انفاق کو که سری تو انفاق شوه، یعنی تو با بندگان خدا کمک بکو که خدا با تو کمک بکو، تو سری از وا خرج کوی که خدا برید بتا دیگه بر. و ای که بعضی مردم فکر میکنه که توسط ازی مال کم میشه، دارایش کم میشه، یک فکر غلط است. شما ببینین یک چشمه را که صاف میکنی او زیاد میشه، یک چاره که او گلوی چیزایش میکشی که صاف میشه او چا زیاد شده میره. یک امر طبیعی است. انسان هایی که زکات میده، برالاوی زکات کسی که جود داره، کرم داره، سخاوت داره، به مردم صدقات میده، مالی از روزیت میشه. این حراس باید باعثی از این نشه که انسان دست خود را بسته نگاه کنه. اگر مسلمان ها به می روحیه تربیه شوند، امی احساس بهشان باشه،
دیگه در اوجه باز ضرورت به این نمیمانه که مردم در شرکت ها بیمه شون، انسان ها خودشان در برابر یکی دیگه بیمه میشن. در حدیث مبارک دیگه که از ابی امامه رضی الله تعالی عنه روایت از پیغمبر صلی الله علیه وسلم میگه که ابن آدم اینک ان تبذل الفضل خیر لک و ان تمسکه شر لک ولا تلام على كفاف وابدأ بمن تعول واليد العليا خير من اليد السفلى. یه حدیث را مسلم روایت کرد. نیکای بنی آدم، چیزی که از ضرورات تو، از حاجیات اصلی تو زائد است، او را که نفقه کنی برات بهتر است، به دیگران بتی کمک کنی بهتر است. اگر نگاش کنی شر است برات، به خیرت نیست. و اول به کسایی بتی که مسئولیت و عهده‌داری از اونا به دوش توست، باز به دیگران بتی. و اگر همون چیزی که تو به او ضرورت داری کفایت تم میکنه، او را اگر نگاه کنی سری از این ملامت هم نیستی، پروا نداره. و دست بالا از دست پایین کرده بهتر است. همی که تو به کسی چیزی میتی دستت بالاست، او که میگیره دستش پایین است. کوشش کن که صاحب دست بالا باشی. و در یک حدیث مبارک دیگه رسول کریم صلی الله علیه وسلم می فرماید، و را تحاوی روایت کرده، افضل الناس ایمانا ابسطهم کفا، بهترین مؤمنان از حیث ایمان امو کسایی است که دست باز دارند. سبحان الله، چقدر یک توصیف خوبتر و بهتر شده. و در جای دیگه رسول کریم صلی الله علیه و سلم می فرماید که تجاوزوا عن ذنب السخی فان الله آخذ بيده اذا عثر، شما از گناه سخی بگذرین، منظور از این چیزای خوردش بگذرین، سخی اگر کدام جایش پایش بخوره، یعنی پایش تکر بخوره، خدا میگه از دستش میگیره، یعنی برو افتیدن نمیمانش. باز میفرمایه که السخی قریب من الله، قریب من الناس، قریب من الجنه. سخی به خدا نزدیک است، به مردم نزدیک است، به جنت نزدیک است. ولا سخی جاهل احب الى الله من عالم او عابد بخیل. و به تحقیق که یک سخی جاهل، یعنی که علم نداره، پیش خدا محبوب تر است نسبت به امو عالم یا عابدی که او بخیل باشه. یه حدیث را طبرانی روایت کرده، یک روز رسول کریم صلی الله علیه وسلم پرسان کرده از اصحاب که کدامتان مال وارثتان از مال خود کرده دوست داره. هیچ کدام من مال وارث ما را از مال خود کرده زیاد دوست نداره. گفت خیام، اون چیزی که مصرف میکنین و مال خودتان است، و امون چیزی که نگاه میکنین مصرف نمیکنین و مال وارثتان است. به این معنا که تو پول دار استی، سرمایه دار استی، از پول و سرمایه
به نفع خود، به نفع مردم استفاده نمیکنی، مصرف نمیکنی. او میمانه که وقتی که تو مردی او به اولادت میرسه، او باز اولادت میفهمه که چی قسم دو تصرف کنه. دیگه اگر تو مال خود را دوست داری، مالت امور میگه که تو مصرف میکنی، اون که تو مصرف نمیکنی و مال خودت نیست، مال وارثت هست. از این معلوم میشه که خیلی تو مال وارثت زیاد دوست داری. چرا؟ تو فقط برای از او یک خزانه دار هستی، نگاه میکنی تاویل دار تا که تو باز چشمت پرد شد و برای از او باز انتقال بکنی. دین اسلام دین همزیستی است، دین تعاون است، دین محبت است، دین برادری است. هر آن امر مشروع و جایزی که اینمی هم بستگی ها را، برادری را، محبت را، معاشره نیک را، همزیستی را تقویت می بخشه، اسلام سری از او تاکید می کنه که یکی از راه هایی که عواصر و علایق انسان ها را با هم محکم می سازه، متین می سازه، او کمک با یک دیگر است. سخاوت است، جود است، کرم است. مردم سخی را هر کس دوست می داشته باشه، مثل امون حدیث مبارک که سخی به خدا نزدیک است، به مردم نزدیک است، راضی که به مردم نزدیک است، مردم دوستش می داشته باشه. در جمله اموری که باید به حساب تربیه اولاد را سری از او آدم تربیه کنه، اینمیست که ما باید درس ایثار، دیگران را سری خود ترجیح دادن، درس جود، کرم، سخاوت را برشان بدیم. و اگر میخوایی که اولادتان را بمیشه و تربیه کنید، اگر یک سائل میخوایی چیزی برش بدی، بچه اگر که تکتید بکش ببین که به دست بچه برش بده که از امیال عادتش شد. به کسی چیزی روان میکنی به دست بچه روان کن، بان که همی خوش شد و به اینمی احساس رشد کنه، به اینمی احساس تربیه شد و چیزی را که به مردم بیتی اتر نباشه که او چیزی باشه که تو از او نفرت داری، خوشت نمیه و برای تضافی معلوم میشه نه. تو به نام خدا میتی، به نام خدا که میتی امو چیزی را بتی که میل نفس خودت به او زیاد باشه. اگر میخوایی که به مقام ابرار برسی، بعد چیزی را که خودت پسندیدی، خوشت آمده، امو را به دیگر را بتی. ای که تو خوشه انگوری خوب را بخوری و امو یک قسمت خوشه دیگهش که شاریده باشه، طبقی که امو معمول مردم متاسفانه بجنه میگه بگیری رو به هم صاحبته، یا نانه که خوردی امو پایین دک که چی نمیش سخته است، نمیش اگر رقم است، بجنه میگه بیرون امو جمو فقیره آمده برای از روبته. ای شاکار بعد است. الله جل عظمته در اول پاره چهارم می فرماید که لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. شما به بر، نیکی، به مقام ابرار رسیده نمیتونید تا که انفاق نکنید از آنچه که خودتان او را دوست دارید. لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. سبحان الله، قدم اسلام بسیار وسیع و بالاست. انسان را مثل که همیشه میگم، این دین انسان را به اونمو مراحل میرسانه، به اونمو قله های میرسانه، به اونمو بلندی های مینشانه انسان را که سزاواری شعنی موجودی با کرامت است. کار در هیچ دین دیگه، در هیچ نظام دیگه به می پیمانی که در اسلام از سراغ نمیشه. به این حساب ما باید فرزندهای خود از سرزی تربیه کنیم. بعضی مردم خواهد گفت که خوی کار اغنیا کرده میتانه، فقیر بیچاره از کجا کنه؟ این
همی یک احساس غلط است که پیش مردم پیدا میشه. خدا و نمو آدم را بسیار دوست داره که فقیر است و به اندازه توان خود انفاق میکنه، به اندازه توان خود جود و کرم میکنه. نمو را بسیار دوست داره. یک آدم مای یک لک عاید داره، 5000 ریازوره به مردم کمک میکنه، انفاق میکنه، سخاوت میکنه. یک آدم 1000 عاید داره، از او 10 روپره میده، 20 روپره میده، یعنی 20 روپره ارزشش پیش خداوند جل تعالی از اون 5000 روپره که بسیار زیاد است، بسیار زیاد است. و در یک حدیث مبارک آمده که خیر الناس مؤمن فقیر یعطی جهده، بهترین مردم امو مؤمن فقیر است که به مردم امو چیزی که به تکلیف و زحمت پیدا کرده امو را به مردم کمک میکنه. یعنی مجال هم برای فقیر باز است، هم برای غنی باز است، هم برای دارا باز است، هم برای نادار باز است. خدا کنه که ما بتانیم خود را، اولاد خود را، مربوطین متعلقین خود را، ماحول خود را، جامعه خود را به این آداب آراسته بسازیم و همین احساس خارد اونا رشد بتیم و تقویت ببخشیم. سبحانک اللهم و بحمدک، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دعوت کل ایروانیو مسلمان او افغانانیو دیدی خوری سپایانیو خبل اولست خادمانیو. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه.